سلام دوستان، وقتتون بخیر. با یک اصطلاح جدید در خدمتتون هستم. بریم که اصطلاح رو بخونیم. اصطلاحمون رو به صورت کامل بخونیم. نگران توام، نگران توام. aklım sende، aklım sende، نگران توام. مثال رو نگاه کن. هر به معنی همون هر gece uyumadan önce aklım sende. هر به معنی هر هستش، gece به معنی شب، uyumadan önce. uyumak به معنی خوابیدن، دام پسوند از هست، önce به معنی قبل، önce معنی قبل میده. aklım sende، عقل به معنی یالا فکر، ذهن، sende یعنی پیش تو هست، پیش تو. خب نگاه کن، در پسوند حالا در هست، سن به معنی تو. خب نگاه کن، aklım sende یعنی فکرم پیشته، نگران تو هم.